دوستان سلام علیکم. امروز که در رفیقا یک پروگرام کوتل جور شد، میتر آیسته آیسته روان است. دوستایم کم رفتارش تیز، اونجا رسیدن. آیسته آیسته موری همیتر پرکتیس که نبود، آدم که زیاد نرفت نماد، مزین میتر منده موشا. عادی بایی ماشاءالله خوب رفتار داره یار. ای دیگه مندوسین چطوره؟ خوبه؟ خو یار آنه ناله صحیحه. بس شما از دل خبرین ما میتر استه مایم خو که برای ما زیاد زورم نه. نه عادی خوشی بورا می بخشیم بسیار. دوستا یک چکر که رفیقا خوب مزه میده. علی کم عمره زیاد شده، از دروغ سریاس شده، نه که اینا تمام بو کلاس فیلوان باین بسیار مزاق داشته، بسیار خنده مکده، بسیار یک دیگه خورتنگ مکده. بزالی کم عمر زیاد شده، خود ساخته سنجیده جور کده رایی. بعضم هم یک شغل بندار مونی دوستا، نه اشته که فول کده یک دیگه سریاس شونه. استه روانه دیگه میتر تا که در چوٹی بیرسی بخیر. باز میشنی یک لحظه دوستا بندار مونی. اینجی بچکشا بسیار کلان یا لیلی کایی کده اور بسیار خوب شلیکه کده ماشالله. علی مشکل کشا، علی شیر خدا. دوستا نزدیک چوٹی بخیر رسیده دیگه. استه موری حالی نزدیک شد، نزدیک چوٹی رسیده. باز بخیر یک چای مای مخوری. موشه راست که دوستان یک بندار مونی تا اوچه موشه بیگایی از تاریکی پیش واپس موری طرف خانه. چی موگی؟ کجای پروفیسر؟ ها نون عادی جوان جان رسنده. کویته نازنین دوستا این آخر در چوٹی رسیده. یعنی پس کوتاله دیگه. دوستا هم اینجا رسیدن از مو پیشتر.
اینا رفتارش کم خوب بود. نه پروفسور صاحب هم امروز همت کرده به قول غلاملی که زو پیش افافش برون شد. امروز ماشاءالله تیز آمده پروفسور صاحب. اینا است آقای مهندسین رسیدین. آقای مهندسین این است پس کوتل این رای گاڑیه دوستا. واه واه من کوشت کردیم جاگا بیلم یک لحظه دیشنم کش اینجا بیلم اینجا بیلم اینه آقای مهندسین اینجا بیشنم کم گرمیه نه اینه. خب دوستا یک زبردست پروگرام شد. چوٹی رسیدی بخیر. دعا گوستم خدا شما رو همت بده اینجا پروفسور صاحب وری ورزش کنین. یا آقای غلام علی استاد غلام علی نجار بسیار یک با همت بچه است. خب دوستا دیگه این نیم قصه دنیا شد، چکر دنیا شد. ترما انتظار سومن اینالی بخیر دیگه. چای اندختویه چای خوردویه تا که کم مندگی راشونه صرف شي بلې تو است. آقای غلام علی رسیل کن پروفسور گو قصه کو یار زندگی تو گو این قصه چیست تیر شده بوده. بس موسم بسیار خوب است. گرم است. موسم بسیار خوب است گرم است. بله چایم است. این قصه پروفسور صاحب شد غلام علی قصه اونه چای تیست اوی تر یاشی نکو دیگه چای رضایه مونی صاف زوی کوبه د کوکی تر نه یگو بس نخر نکنه نه نامونه كانوا زي بلغو كانوا ديش خير. الویدیو مشنا درو ها نه بروفيسور ما چه خبرم مشنا نمشنا زوی نشون بالش فیگره دیگه ناشور مقدره یک دو شور مخدره دوستا کل اینیش دیگه نال چای مخری مندگی راست میشه. بسیار خوب پروگرام کرد و امرای دوستا آقای مهندسین است آقای غلام علی که درو که امرمینی مونه پروفسور عادی بیرارمو که انتهایی جذباتی بچه است عظیم و ترسم مخری از تمام تنده مزاج آدم یزی چه ماستم دیگه نه قارز ما مایه نه دیگه کول بسیار تشکر ویدیو رو تو کردین. خدا حافظ.